سلام، من مریم جابریم. امروز میخوایم با هم فطیر درست کنیم فوق‌العاده نرم، پنبه‌ای و خوشمزه که دو مدل مغزدار و بدون مغز رو درست کردم که قراره امروز با هم مراحلش رو ببینیم. برای شروع آردمون رو الک میکنیم. آردی که استفاده میکنیم آرد نونه که دارای سبوسه و رنگش هم تیره تره. آرد شیرینی سفیده و کمی نرمتره، پس حتما از آرد نون استفاده کنید برای فطیر. مقدار آردی که استفاده کردیم حدود 4 لیوان فرانسوی یا نیم کیلو هست. حالا مواد خشک رو اضافه میکنیم. ادویه ها شامل زردچوبه، زنجبیل و نمک و شکر رو اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم. بعد از اینکه هم زدید روغن مایع و شیر ولرم رو هم بهش اضافه کنید. از مخمر فوری استفاده کردیم. این مخمر احتیاج به عمل اومدن نداره و مستقیم به مواد اضافه میشه، ولی ما برای اینکه بفهمیم سالمه یا نه با شکر و کمی آب گذاشتیم گوشه آشپزخونه تا عمل بیاد. وقتی که کف کرد مخمرتون سالمه. بعد از اینکه مواد رو هم زدید و شکل خمیری گرفت بهش یک قاشق هم زعفرون دم کرده اضافه کنید. کف کار رو یه مقدار آرد بپاشید که خمیر به سینی نچسبه. بعد شروع کنید یه مقدار ورزش بدید. حدود 3-4 دقیقه نیاز به ورز دادن داره و اصلا هم نیازی به اضافه کردن آرد نداره. بعد از ورز دادن کاستون رو با روغن مایع یه مقدار چرب کنید و خمیر رو داخلش قرار بدید. روش نایلون بکشید به همراه دستمال و اجازه بدید یه گوشه که نیمه گرم هم هست حدود 1 ساعت استراحت کنه. برای رومال نون احتیاج داریم به شیر، زرده تخم مرغ، زعفران و وانیل. همه اینا رو داخل کاسه میریزیم و خوب مخلوط میکنیم. رومال رو بذارید داخل یخچال. میریم سراغ مواد وسط فطیر. احتیاج داریم به روغن مایع و آرد که با هم روی حرارت ملایم روی گاز تفت میدیم. تفت دادن تا حدی هست که بوی خامی آرد از بین بره. بعد هم بهش برای رنگ بهتر زردچوبه اضافه میکنیم. مواد وسط فطیر آماده است، میذاریم کنار که خنک بشه. خمیرمون آماده شده بعد از 1 ساعت و خوب ور اومده. خمیر رو به چونه‌های مساوی تقسیم میکنیم و پهنشون میکنیم. بعد از اینکه خمیر رو پهن کردید از مواد وسط فطیر روش قرار بدید و پهنش کنید. خمیر رو روی همدیگه تا کنید و لبه ها رو خوب فیکس کنید. روش رو میتونید با هر طرحی که دوست دارید طرح بدید و چند تا سوراخ هم بزنید که خوب بپزه. بعدم روش رومال بزنید و بذاریدش داخل فر. اینم از فطیر بدون مغز که مغز نداره و راحته. روش میتونید با قالب گل طرح بدید و رومال بزنید. چند تا سوراخ هم ایجاد کنید که خوب بپزه. برای تزیین روش هم میتونید روش کنجد بپاشید. 1 ربع قبل توستر یا فر رو با دمای 180 درجه گرم کنید. بعد در طبقه وسط قرار بدید. حدود 15 دقیقه طول میکشه که فطیراتون بپزه. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. حتما امتحانش کنید چون خیلی خوشمزه و نرمه و حتما برام نون محلی شهر خودتون رو توی کامنت بنویسید.